بیایم گفتگو کنیم. بعد همونجا که میگه گفتگو کنیم تمام توطئه‌های ممکن رو برای به زانو در آوردن این انقلاب ور میداره، امضا میکنه، اعلام میکنه و بعد میگه ما اهل گفتگو هستیم. او ادعا میکنه که ایران منطقه رو به هم زده، در صورتی که این اسرائیل که با پشتیبانی آمریکا در منطقه مردم مظلوم غزه رو، لبنان رو، فلسطین رو، سوریه رو، ایران رو، هر جا رو دلش میخواد بمباران میکنه. سازمان ملل متحد ظاهره که مسئول قوه قضاییه است، دادگاه بین المللی که این رئیس دولت صهیونیستی و نسل کش رو اعلام جرم میکنه و محکومش میکنه، همین رئیس جمهور آمریکا که ادعا میکنه دنبال صلح و آرامشه، از یک جنایتکاری دفاع میکنه که سازمان‌های بین المللی محکومش کردن، اعلام جرم کردن. بعد آمریکا ادعا میکنه ما دنبال آرامشیم. آرامش منطقه رو کی به هم زده؟ چه کسی باعث ناآرامی، کشت و کشتار و نابودی تو منطقه است؟ میگه ما میخوایم مذاکره کنیم. تو اگه اهل مذاکره بودی چرا این غلطا رو میکردید؟ میگه من دلم نمیخواد، ولی تمام راه ها رو در تمام زمینه ها میخواد ببنده، دارو رو، غذا رو، آب رو. غافل از این که یک عمر داره از این کارها میکنه. اگه میتونستن که تا حالا کرده بودن. ما هیچ وقت در مقابل بیگانگان سرخم نخواهیم کرد. ما به دنبال جنگ نیستیم. اینا بودن وقتی ما اولین روزی که میخواستیم به قدرت برسیم شروع کردن در کشور ما، در تهران، اسماعیل هنیه رو ترور کردن، برای اینکه میترسند از وحدت و انسجام ما ایرانیان.
اینکه با هدایت داهیانه مقام معظم رهبری و با حضور ملت همیشه در صحنه و فداکار تمام این خوابها را به گور خواهند برد. کسانی که در این ایران ما زندگی میکنند، ترامپ میاد اعلام میکنه که من میخوام بیایم گفتگو کنیم. بعد همونجا که میگه گفتگو کنیم تمام توطئه‌های ممکن رو برای ادعا میکنه که ایران منطقه رو به هم زده. سرخم نخواهیم کرد. در کشور ما در تهران اسماعیل هنیه رو ترور کردن.